فراسد تلفن زشته نمیتونه رای بدی فقط برای مش بریز بی ایدون من فراسد ببینم که یه بار مثلا بگه عروس به یه بار بگه عروس یه بار همیشه درد یا برش که دور خطه فقط دور خطه یه بار بگو ببر سلام دارم نشونم بعضی واسه نشونم اینا نشونم اینا واسه ببینیم مرد اینجا چه باید دست زیفتی برو خیلی شو تو خاموش نمیو نه نشونم بعد نماخ میارم خدیجه من میخوام خدیجه چی تو فکر کردی خدیجه اتفاقا فکر کنم مثلا میگم من مقصرم میگی چی کرده تو نه به نام چی گفتم تو مقصری خورده ای خدیجه صبر بگم من بریم چی ترسونی من دوباره خیلی شروع که فراست چی نترسونی به چقدر بارده چی لیتری برش خیلی نمیتونم بعد ایمان میخری بعد خب برش خوش بریزه زشت بازه رقم زشت بین مردم یعنی هر بیا قبلش کده زشت برای کلو نیست نمار فراسد نیست نمار بده برای کلو فراسد برای رقم زشته خدیجه عزیزم خدیجه زشت بینام وقتی تو جایی تیتونه نمازت ببینش تو بتا زشت برخیز خدیجه عزیزم ببینه خدیجه ببینه شاخص من نبود چیزی خدا ناراحت نیست رو بیگم من فراسای چی نرافت یعنی دلش و تو نیخوام شاید چی دارد شاید نوع داروی داری هستی که بتونه بینی بره شاید چیزی دارد بیسی نخردی به درد مثلا داخل بتونه بین بوده خب بتونه بین نرفته بتونه داخل که فقط قلبش ایست شد بعدش وقتی رفتم 30 تشکیل قلب رفتم داخل دیگه قلبش قشنگ تشکیل بگیره الان رفتم همون روز سونوگرافی جفتی قشنگ دقیقا نوشته وقتی سونوگرافی جفتی صبحش یعنی 1 روز بعدش قلب بچه ایست شه الان بس نکنی خدیجه یه اتفاق شده بس کن الان من ناراحتی ناره میگم ما خاطرسیم دوباره که مثل داره بود چی میتینه خدیجه فکر برم یه باره تازه اول زنده مونه خدیجه نباید ایسنه وقت قم میکنم بیاری ایتوری و خود آسیب برسونی ایتوری و خود آسیب برسونی الان باز دوباره ایران آزمایش دیدیم چی دیدیم نه دقیقاً ما چنه دلیلش چنه الان ما نمیتونیم مثلا بهش که تومت بزنیم چی بزنیم چی تومت زنیم؟ چی تومت زنیم؟ علی زمان کار نارم بینا یه اساسات هر چیزی بود همین پیش شکلی میزم فراسد اما بعد رفتاری تو هر کاری دیده قاسمون اوه من داوه دست اون این یه چی برده نامونه این همه که دایی زده نام شامال مو هم چی بگه ایتونه میو زندگی وقتی حالم بعد بویش نفتاسم بدیم حال تهوع داشتم فراسد یه چیزی میگم ایتونه میو زندگی درش چی من بار دارم اصلا وی تابره همون تیخمون بلش کن ایتونه میو زندگی چه به نام فراسد برداشتنه همه فراسد چایی برداشته یعنی چه حالا بیازده بکن الان خواستم واقعا ناراحت ایچنه و بیره خوب بنا فراسد نقشیه چه؟ فراسد همه ما اصلا زنده ما چی ما گفتین چه؟ مریو بو برات دستگاه قلبش تشکیل و دوباره بگه نه قلبش میزنه خوش دونه فراسد خوش دونه چی مقصره الان هی یک تاریخش ابتدام و جلوه ایده چی باید های مقصر نبید باشه مخنیگم الان میخوام تو خود به خود آسیب برسونی برخیز میگوانت خود بلسی من اساسی بزن نسا میگوانت داره به خود آسیب برسونی یه خدیجه بزن ندیزه نیخوام به نام خدیجه فراسد از وقتا خود دلش به خدیجه نیخواسته اوری تیسیسه برخیز ما جای نداشتیم تنها هم میری دیگه چه بکردی خب ببین تو تو کد هم تجوز ندیگی ما چه بکردی
برای من هم کو بهتر بعد بیچاره همون بنا وقت باشه سام سر این قبل از ما تموز سام بلوکتیه من قسم آوار نیوبیم چه نیوبیم سام ما همون آواره چه الان ما چی الان ترین یک فایل ما چی کنیم سام الان به مجازات خشن الان میتونم خوش خب ایگون باش صحبت کنیم که دیگه خوش آسیب نرسونه ولی چه محل من نیه ایتی نیخم توی نه تو چلو نخم تا باید یک دکتری جای بره یک دوی داری آوردی بسید ما دست فراسته تا سام اینه که هر زنده بلایی دیگه سری شاعبه الان هم هی اصلا بسا بریم برامونه بوده تینار برای که مرته کن من به مرده تایید میگم باش حرف بزن آسیب باشه حرف بزن ترسی دفتش کنی خوب بنا میخوام با قیس بدم میتونم دیگه فعلا هم بخیرم دیگه ما قسم یه رو تخم با ما تو آرامش تو که برای تو تو و یه رو درو همین باز همین رو تو تفراست میتونم تفراست اگه خواهد برمش با خون برم من برم درباره چه حرف میزنی؟ چه حرفی درباره چی زنی؟ تو سه تو بلا و روزی دوار رفته خوش مریضی درشی چه خوش مریضی چه تا خوش مریضی داشت علت چه داشت؟ گراز سون گرافیکی خوی الان یعنی از بعد چند ماه دوباره مکن جوریش من هم بکنی گوشش من نخواستم به خاطر خمیات یه زن دیگه حالش کنی داره اینو بخدر کاری داری نیستی حد بهش کن نیخوره تیر خر تا من اینو زنش اینو بخد نیخه تو تیر خرد که میتونه از زندگی فران زندگی کسی کنی که نیتونه ورش میزنه نیتونه حرف میزنه من هر کاری که راست کرما میخوام یه خطی یه خطی دوباره وقتی این بیت راست بنا پرونش جدی داخل پایینه شاید هم همین رو بکنم در خون داری در خون پایین تو رفت داری چیزی خود داره چیزی نه هزار تا را آزمایی کسی نه حرف میزنه چیزی خود همه مال استرسه خود داره میگو تا یادتون براسته همه مال استرس و استراب و خب همه استرس خوش نامریزه تقصیر منه نه تا حرف میزنی وقتی حرف میزنی استرس ایجادش حرف زیرو والا زندگیش خونه بود نون پرسی تو چیزی آسا بیشتر سیده زشته فراسته واسه درباره حرف میزنی نه کسی دیگه من اینو از دیگه فراسته تو هم داره میخونش نامر چرا میخوام مطمئن نیرم که باشه از بحثی چه دوست چوری بیدی تقصیرش زندگیش تو چه ریزه سر یه دوشم نگیرو اگر خواست یه زنی به من تو رو میگه نگشت خوش بود نه اگه تو دیگه مشکل داره مشکل داره الان بس الان اصلا موقع اولش نیست مشکل تو داره نه ها ما خطی خود هم چه اینه فراسته نه بشی زشته فراسته زشته کارت سنه تو خدالت هم میچشی بعد جونه بکنه باید آبروز بفای صرف تو چیزی نفرگی تو چی کاریه آیسه سیاست های ما مثلا میمونه فراسته زشته بیگم بس زشته خدالت هم میچشی خدالت چشی فراسته راستی و به یک خواهد دست کنه همه من عصب دنی کنه بدبخت شدی که بلا چی روز ناره نه چی کار ناره میگم بلا چی روز ناره چی کار ناره تو شنید نیدیش من نو من برخز دو بیا من بیا ولی چی کرد نخوام مثلا نیخوامش ما خوش خدا بایسیتی نیومد الان مریض اومدیم مریض شما اصلا دوان نیوشی از این سال بیسو بایسیتی تیریتون از یه چیزی بلایی و بودن اصلا تو دوریه ها نه تو دوریه که کسی که آواره تو بود یا او چیزی کرو حقشه وقتی با دست از خدیجه میشه سنجه اما دیگه کرایش بتره با سیتی ماسون فراسته الان خیلی حقته فراسته با قای هرچی به من حقته همش حقته زي دوالة تو ما بدبخت شدی تو ما بدبخت شدی فراسته من تیگم که یه بار همیا با خلیجه به چشم اوزیم چی فراسته یک بار فراسته تلفیون زد ایگم فراسته ببینم که یه بار من خیلی بگه عروس به یه بار بگه عروس یه بار همیشه درد یا بحث دیدی یه بار نشی ما میتونه آسا شده فراسته همه جر بحث چند ما بعد گم فراسته یه بار خیلی فرش که دور خطه بعد دور خطه یه بار حالا ده تومه این برشم
برش یعنی بهش برش چجوری؟ فهمیدیم شیرو هست خب برش مریض بینش بله کن فراسر چیز زشته فراسر ببردن فراسر من خیلی بچه اینجا خواهد زي ما تازه دي مش صوت سيش هذا وش مش عارف مرتب بالاساس ها ساشر مش عارف تسلم ساشر اصلا بیاره لا لا تعال ما 5 دقیقه بیاره بلا كده ما دام بیاره بیاره 5 دقیقه بیاره فراسر نگیرم بیا الان خیلی سيسي در واقع حرف میزنه الان خیلی اصلا بس هم خوش ادار داشت سیدن بیدار خود باید من مریض داره خمیسه عدد ما الان تو باید الان اصلا شاید روحی خیلی نیست خیلی باش آرامش من خرش نفهمم میش نفهم در دارم میکشی تنها دارم چشیری یه زن بمونیه یه ازداج دیوار تلعجب فراسر خوبه که بعد گفت اگر بره خیلی بری بیاد تو نه که فراسر گفت یه بار همه و ترس تو میانی و هیچ که ترس نمیاد سر ما بزنه بابا ما فشار میاد الان یه ساله کوف اقوال اومده فراسر من مثلا دو سال ایمایل نیم کو اون ما فازن اصلا کو آشنا تیما همه ترس نمیاد از بس نه خوبی هیچی از بس نه خوبی فراسر Diyorum ki ben zaten bir ay burada daha usulü şakşiyaydı. بیا 5 دقیقه بشین Duvar hoş eller dاره مشکل داره مریض داره مشکل داره دکتر را خون گفت عربی باردار نیم عربی واسه دکتر را خود نه اصلا بیدارش خوشم میرم بینام دور میبریم به اصلا هم تلفن بالخير كان بس ما تيجون فراسة يترك أخوه إيشان خمول ميقوم يتشولي از أخلاقي نار بدو يقوم إيشان بنت ده قواس خيل جابو خيل ده هاش sen konuştun mesela zalmo خاصيكني تعال انا كارتن مثلا سيرتش ما بتسخ خمن بتن خمن ما دراسه ما خديت مثلا مش راح تاجر ولی کار میکنه مثلا نیگم وقتی حرف چیزی استرس جواب هم کلام وقتی میشه ناراحت خیال تر نیست خیال تر بچه خاطر بش ده بش خاطر بش فرانس بشینو فقط مثل سسرانه درباره حرف چی بزنی فکری که نبود اومد یه ایده ببینید اصلا ایران خیلی جالش نخوبه ایران ده دقیقه آروم من حالم نخوبه ده دقیقه اصلا خوب نگفت فراسر اصلا محل نینی بينما خدام خديجة بتش خدام ينا توتي خد هذا ربري ما هم زلبري بري يخيروس بيس لا يدل سوسي كانوا حتى يكون بارو چه صافت جان شاید روی خوی ناره انتویش بیشتر اصلا یه چی بده علی سری مایان یه چی بده نگه این دوار مریضه نمیاد پدر بیشتر میاد تو نه بشه میگه میاد تو اصلا خراب نکن این دوار به قصه بده علی سری تیار سری میاد نه بشیگم میخوام خریدن با هم باش برو خراب خرید او خریدش کی خدیجه بابا بس باش لا بين يعني جرم مع دراسة غير لا سنة دليل في فرنسا خير بورش كو بخس بورش كولو وما يخش بيرا که واقعا مدنی خواهم بس مثلا میشه وما يخش بيرا اصلا بيت مرده وما يخش هم بيرا بخیر دکتر گو یه هفته صبر کنین دوباره برین دوباره تست سونوگرافی بدید چه کنین من این مواد سنه معي بابا رضا اسراف کنه لیکن فرانسه بیار بدن حرف بزنه ولی اصلا مو میره اصلا با فرانسه بیار فرانسه باید کار بیار بدن حرف بزنه ایشون خیلی نوسی استوریه ما کلی از گفتیم ایشون همینطور میبینید اون کارتن اون کار که تو بعد بزنید واسط بزنید یعنی هر کی میگم کار فرانسه میگم چرا استرس وارد میره چرا مثلا
حرف چیزن یه چی ایشا نخرده ایشایی نارونه گفت خود درسته فراست در بسی که یاش خاطر دلم مکه تمام آزمایش بیم نه هم مشکل سنه از بعد هیچ کاری بکنی همیشه تو یه در بس که چی کنی حالا ما فراستا بارکنم تو زنیم دیگی دوی سنه بیو ما هم چه تو بیافته داداش ما خمون ناراحتیم فراستا بیبرنه در ما بریم که همه امور بارا گسنه‌ای میره رای جلویی کنی بخوریم بیا بود زندگی خیلی بریم بلخیز همه چی مقصر فراست نیست همه نیما مقصر فراست ایشان یه خود مقصر نیستین ایشان بدون زنی سنه هی بهونه مینه دستش هی دنر بهونه مینش ایشان هم وقتی ما خواستگاری قبلش بعد هم میریمه همه حرف ما بزنی همه چی بگفتینه همه چه عیبی پیش بگفت اگه هم اولا ای بشتری پلاش فراست دست با خواهش بتگونم دته نصف فراست عزیزم من بیشتر بسم نیستم من فقط به فکر کنم من فقط به فکر کنم از فشنی فراسته هر کدی چیزنه دو تا متمری زنه جاکی شوزی من ستوریه اصلا خیلی بعد تا برای محل زندگی سیستم تنی فراسته بگه دوره مریض بی دوره نانسی بی چشم مریض بی این مریضش کن هزار تا زن بی طوریه شما تحت راست میگیره آخه اصلا بسنش تشنم با فراسته بزنم با تدی ماهی بگه دور تو مریض بی هی بگه نانم استرخ نیابوز زنده ای حالا با آرامش داشتم خیلی دای بی تابرای من متخم درست من دو زنده خوی نارم مثلا من اونو ته علاجمو ده بعض اینه که آرام میگه اصلا ناشته او بخره مثلا زندهش راحت ولی ده تابرای متخم مثلا یه تابرای هی سکنی میتونی اول مثلا همین مدت دست دو فهمیتنی او نه او بخری نه نون بخری نه توی بخری حتی که بیشتر شو اصلا بطری چیش نبود تو بیشتر بینی هم حتی نمیو برو خود ایتونه بینی ری چی داخل دنیا من درش نکنه چی تونه درک میکنه چی غیر درک کنه چی نداری درک کنه براسه تنهایی برزن متکنم معی میگم به یه خاله و آرامش بیم میگم اتونه ببینه یه خاله بهتری بود حالش بهتری بود ایشاق من بیشتر خارج شد سنت گیری و میگم تا نیخواد دوباره تمام او رفتار قلب نمی یادش بیاریم باز تو خواستی نونی چو بی بقام بینا هم آرام احسو چی بیاسیم بگم چیکه فرانسه ایتونه مثلا خریده کنه مثلا زیاد زندگیش خونی کارات نارم ولی ولی تابران ولی خدا ولی بخیز خبره کولو ها تابران شما رو خدا تکنی آیا فرانسه ایتونی کنه خدا چی زفتی کنه اینو خو حواس مشسته اما هم که بیکاری که حواسش بیس اویس یه او یه نون چی بخیر خود چشم خوش میخوام خوش قبول میکنه ایتونه خنیو بنا ایتونه خنیو بزنی قد حواسم بخدی جبی خوش دونه من به خاطری اصلا سکان نرفتم تا چند ماه خیلی خوش دونه چقدر حواس مشستی نیست هذا بيت هذا لا عمر طاقة لا أوي لنون لا تسوي بيت أبرة نون هم يا أوي يدلو يتسوي يتسوي كذي بيبقى هنا نابرو هنا ستة جروسي وداخل أخوي بيارتو لا مش نمو بعثي باسي ما تعرفون نمو ينامسي ما تعرفون نمو مش نمو ينامسي بني ما تقول جتني باي داخل زيتي برو خیلی شو تو همشون نمیو نه بهشون میگه بعدی نماخ میارم بعدی نماخ میارم بخیر خیلی باش کدیش بخیر خیلی کدیش خیلی ترسی تو می خوش مرد ایتون افسرده ای جایی خیلی داد نه خیلی آماش خیلی کول خیلی دیگه سیستم فکر میکنم
نبو خدیجه ببین خب خدیجه چی تو فکر کردی خدیجه؟ اتفاقا فکر مثلا ما میریم با مقصرم میگی چی کرده تو؟ نه به نام چی گفتم تو مقصری خورده ای خدیجه صبر داشته بود چه داشته بود مداومتی گم حالا اگه این بچه در راه خود طوری نیست فدای سره خدیجه ما نه هم وقتی میته بس داره بود اما ما ترسیم بودیده یه خورده امید داشته بود خورده ایمان داشته بود خدیجه شاید دوباره بس داره بریم یه رنگ آزمایش دیمه دقیقا مشخصم نیست میگم یه رنگ آزمایش دیمه دقیقا مال سنه سیسه تر بچه ایست کرده مالش دلیلش سنه دلیلش همین حرف فراخت و غیر فراخت دلیل هیچی بلخص یعنی هیچی معلوم نیست اصلا من شاید بچه خوش مشکل داشته بید ما از کو بدونیم وقتی آرامون محبت ناره وقتی آرامون البته مشکل داشته اصلا قلبش تشکیل نیابی وقتی قلبش تشکیل نیابی همون روز که زرابان قلبش خوبه ببریم دشکی ببریم خدیجه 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 این اتفاقا خبره؟ الان موقعی که بخبره خدیجه؟ این واقعا موقعی که بخبره تو؟ همین قرار خبره؟ خب بیتاش میرم تو بیتاش من نظر تو بیتاش و من نیستم این واسم من میتونم این فراسته واسم این بیار بزنم سما درد اومد خدایشی نیستی ته روی تابره هنی هم هم خون برا بری روی تابره بری رپا بری رپا وایس خدای این مجید این داخل ما خون نکو تو خدای بیلی ری سی بنامو باش بنامه باش. خیلی بری خیلی حرفی خیلی تکی آخرش خیلی باش زنگ زنه من قربون خدا آخرش خیلی تکی خیلی زنید چیزی هم تکنیم برای که اسم دارم میگم فرانسه دیدم خوب میشه سری مثل بتا برش بنا برش کو برش. فرانسه بیا من تو برای مکی ترسونی من دوباره خیلی شروع که فرانسه چی نترسونی بچه قرار برداشت بچه که میگویم میتونم زخمش کنم برش برش لیتری برش خیلی پدر نمیتونم بیمان میخری یه بعد بنام میخری یه زن زنده اینی برش حالا چی تنونه اصلا برش همین رو واسه از بیایی تو زورت بیام برش فرانسه چی مزودتر میام من اگر زن خوبو زودتر میام تو شما خوبه تو شما خواست میکنم نخوبو ها فقط تو بریزنی تاتی اتنیکی تاتی فهمی ما آورن آینه تو بیا قبل زشت فرانسه یک بار بیا بقام بقام بزنی زمان میرم زشت فرانسه رقم زشت بین مردم یعنی هر بیا قبلش کده برای کلو نیست ما فرانسه نیست ما بده برای کلو فرانسه برای فرانسه زشته خدیجه عزیزم خدیجه ليش بينا ما في تجاوي تتنين ما تكفي ليش بتطور ليش زشت برخص خدیجه عزیزم ببره هذا بيتنا خلاص برا بود خلاص برا بود برا قد ترى بس يقول اما اومد صبح دوارش ما میخوام بزنم رو نمو الان بچهش خوش مشکل داشت داره گفت خیلی نلازه ترشه خلاص هم بشی دیدم بشی خدیجه خب دوارش مریضی و داشت بیان دوارش هم چی بیدش و داشت بیان مریضی من بتنه ببعد بتنه بنا خدا بیا
خدیجه آخ از خدیجه ولی یه خورده اوقا بدیم بدم تا چه خیبای پیتکین ها؟ تا چه؟ خلاص بیا برام بیا بدون آره دام اصلا. بدم زندگی حالا چی خیلی زندگی موده چی خیلی جون موده چی خیلی چرا خیلی بدبخت تا چه خیلی بدبخت کنی تا چه خیلی بدبخت آواره کنی فراز زد تو حساب بدن چه کنم بلام ویلش کو بلام برام شام رگا اون تیما سقا همون میره من باشه مثل مادر بیاری باش تی فرازایش تنی ابوارا من کار ما نمی چش مادر بیا پیما جان خوبه مثل مادر بیاره باش بری و من سوم مرد خیلی خبره دارم من دوباره مریض کردم برد بس کده مریض کردم برد شهر من دارم میتونم های سوم برای که بیایدم در آهای برد پاس گادالگا بالخسته مثل فاسد نبود من 10 بار بخاطر گفتم دویت خیلی خوبه صبر بهتر دوی من اخلاقش خوبه سنش خوبه برو همیشه با ما بی همیشه خازنی ما خوب بود تو دوباره خاطر نکن وقتی از یه ساعت میمیرو حالا زینتنی کنه یه دونه مریض حالی خدیجه چی میگه باش برای سعی کن من بیشتر سیش چردم پیپ چردم دورستیش هم ناراحت بیدم وقتی دیدم این حرف هم زد دمش نامی رو بیدم بعد برش برمش برش و نونی ترکش سلام این هم خدیجه نیا اوسه چی یه میدار چیایی یا اونه مالا تسودی کنی بیره خدیجه فقط نگو هر دو یا ایزنه دلان یا هر کار کنی یا کاری کنی هبره کوتا بس زن کوری اسمی زنی من گوشه بله جرافتی خیلی دلت درد برو درد در جرده بیاشید زابلش چهار بیاد خدا سرمونه بردی تحصیل بخواست چیز را زنه میشه بیا خدیجه بیا ازم خدیجه وش فقط نبیاده برجرد میمونه بالخستوري تبرع ما خاصو يعني داخل خیلی شروع کرد. الان بوریش کو فاصله بیگه ها خونبر مش خون روان مشفه. طور نیست. اخی بره سوخ نمیشه. میتونی یه بگنا داره سوال تا سیت رو بگوش رفته. خیلی. ها؟ خطر بوش توی امی وایرتی بسوق. باشه نه ناس بده. که بده؟ بگو خیلی. هذا مش زيت هي كل بين مردم خديجه بيورم خديجه بتنو خبره كل موقع خبره كل دوري برا خديجه زون بيورم بیا به خدا بیا خديجه زون خدا بیا تابرن بدش که جون خود بدش بنا ما تنيو في تنا ماشي بدش که جون خود لا بیشتری نخواست زنی ما خلو کنی بدش کو بيوره زديت تخلكنا تسويا بيا زاني تشيل تتاشيل دولي تعال انا ما بقيت بيا شغل ده تاع عشان في خوبي زان ده كون بيجي خلاص هاي تنامي بالخيس بنا ما باش بقي چه تبوا بقالي خبرك كابتن ابوا خلاص بس كيفي بعد ما تاكيخ السيمه آبروزی که خوش کنو حقشه تاکیخ زنده بخوری براسن چته مشکل باز نمیتسنه تو من براس چه مردی وقت میزنی حال برام زنی هی زندگی کنی زندگی رو زنده اسم زندگی وقتی داشتی هم دخل کنی زندگی سیته و ما ساعت باش رو ما حق کنی بکشه بس کده من نخواست برش آوردی سیته
دعا که فراست این حرف زن تو من تو دومت زن ولی اون روز که آزمایش ایده اگر بفهمم نقشی داشتی یا اون روز که خیلی زن او افراد بردن بلای به سرشون برده بود اتفاقی چیز واسه بود که تمنش نقش بود فراست دعا نکه اون روز بیا دعا نکه اون روز فراست دعا نکه اون روز بیا مثلا بسیت داشتم مثلا تو فهمی تاش داشتم ها میرای خیلی کلمه جادر خون تاش داشتم بعد به این نیست هیچ چیز به این نیست میگم هیچ چیز به این نیست سر من دم میام به این بگی آبرا تو بشی به صورت اون رو سلام خبر برم یه دو روز هرچی خریده وری اون سلی نو از این آفاز زهر ما را نیمه همونو بته مرچ خبره کو بده هم سخامه دو رو بیم خیلی آزمایش می‌بینیم مشکل سنت از این چند ماه یه سر شاپای دویدم یه چند ماه یه سر هی براتای دویدم هی بیاتای دویدم ها یه چند ماه من خیلی فراست بس کده داد نزه این قصد قرار مزه فراست هرچی داشتی داد خرد دیگه چردی بیا بره بشتر من میخوای فراست